Good afternoon. 主席好. پایان سفری برای برقراری صلح. اینجا در پکن، مرکز چین. دیدار آنتونیو بلینکن با شی جین پینگ، رئیس جمهوری چین در آخرین روز سفرش. دیداری که پشت درهای بسته اتفاق افتاد و رسانه‌ها اجازه حضور نداشتند. اما بلینکن به رسانه‌ها گفت که در مورد اختلافات عمیق دو جانبه کاملا شفاف صحبت کرده. ما چالش‌هایی را که جمهوری خلق چین ایجاد می‌کند با دقت دنبال می‌کنیم. ایالات متحده یک دیدگاه برای آینده جهان دارد که همان را ترویج خواهد کرد. یک جهان آزاد، باز، پایدار و مرفه، با کشورهایی که نظم مبتنی بر قانون را رعایت و به روزرسانی می‌کنند. نظمی که سال‌هاست امنیت و صلح جهانی را حفظ کرده است. برقراری ارتباط آزاد و قدرتمند پیش برد منافع و ارزش‌های ایالات متحده و بررسی پتانسیل همکاری در مواجهه با چالش‌های بین‌المللی از جمله اهداف سفر وزیر خارجه آمریکا به چین عنوان شده بود. اما هر دو طرف تأکید کردند که برای رسیدن به هدفی مشترک نیاز به دیدار و گفتگوهای بیشتر است. شی جین پینگ هم به رسانه‌های چین گفت امیدوار است این سفر وزیر خارجه آمریکا نتیجه مثبتی برای تثبیت روابط بین چین و ایالات متحده به همراه داشته باشد. طرف چینی موقعیت ما را روشن کرده است و دو طرف توافقات مشترکی که رئیس جمهور بایدن و من در بالی به دست آورده بودیم را تعقیب می کنند. دو طرف همچنین در برخی مسائل خاص پیشرفت کرده و به توافق رسیدند. این بسیار خوب است. تعاملات دولت به دولت همیشه باید در پایه احترام متقابل و صداقت باشد. امیدوارم که از طریق این بازدید آقای وزیر به پیشرفت‌های مثبتی در استحکام روابط چین و ایالات متحده کمک کنید. نگرانی باقی مانده اما اقدامات تحریک‌آمیز چین درباره تایوان است. شی جین با اشاره به موضوع تایوان از ایالات متحده خواسته که به حقوق و منافع مشروع چین لطمه نزند. بلینکن هم تأکید کرده با چین به توافق رسیده تا این موضوع را به صورت مسالمت آمیز مدیریت کنند. آنچه که در سفرهای بعدی بیشتر پیگیری خواهد شد. الهام کریمی، واشنگتن دی سی.